امروز شکست مسلمان ها در چی است؟ تو یک کس رهبر اختیار کردی، او کس دیگه رهبر اختیار کرده، این کس دیگه رهبر اختیار کرده. یک روز رهبر مستقیم است، دیگر روز رهبر کت امریکا معاهده میکنه، دیگر روز کت روس معاهده میکنه. تو رسول الله را رهبر اصلی رو ترک کردی، به رهبرای فرعی وقتی که میری غرب میفهمه که این انسان پرست است، این قوم پرست است، این رهبر پرست است، میره رهبرش میخره. وقتی که رهبرش با دلار بازی داد، بسته گروه و حرکت و همو جنبش کلش گلمش جمع میشه. اکثرا دوستا سوال میکنن که استاد شما سلفی هستین، حنفی هستین، شافعی هستین، جهادی هستین، داعی هستین، شما چی هستین؟ و ما تا ما بفهمیم ما امور را بگیریم. اکثر جوانان میگن ما ایران هستیم، یکی برای ما یک چیز میگن، یکی دیگر چیز میگن. و به این خاطر ما در این مشکل هستیم و تا بال بر خود راه درستی را که اسلام یعنی چی؟ آیا اسلام در نزد سلفی هاست یا اسلام در نزد حنفی هاست یا اسلام در نزد تحریری هاست یا در نزد اخوانی هاست یا در نزد مجاهدین و کسایی که به جهاد و جهادی هستند به نزد از واست؟ آیا اسلام در پیش تبلیغی هاست و یا اسلام در کجا هست که ما امور را درست بگیریم و از او پیروی بکنیم؟ این است مشکل اکثر جوانای ما، مشکل اکثر مردم. خب از این خاطر ما را گفتن که تو برای ما رایت نشان بده، باز ما هم ببینیم که کدام رای درست است، امر اختیار کنیم. ما برادرای عزیز، خواهرها و دوستایی که طریق تلویزیون ها و دیگه جای میشنون، ما مسلمان ها در این وقت از هر چیز دیگر کده نیاز داریم که یک مسلمان با فکر داشته باشیم. وقتی انسان زیربنای فکری خود جور کرد، باز تمام مشکلات دیگه که هست روبناها میگن، یا اگر ساده بگم اگر تهداب جور شد دیوار خود به خود بالا میشه. اما اگر خشت اولی یا تهداب اساسی را معمار کج مان، تا ثریا میره و دیوار کج. من مطالعه کردم، من تقریبا چندین سال است که مطالعه میکنم. نتایج مطالعه 20 سال 30 سال خدا براتان میگم. ما بالاخره اختیار با شماست که شما کدام را اختیار میکنید. و ما فکر میکنم آنچه که ما به او رسیدیم راهی است که انشاءالله هیچ کدام ما اختلاف نخواهد کردیم و اختلافات از بین میبریم. ببینین علمای اسلام میگن که آخر از این امت جور نمیشه مگر به آنچه که اول از این امت جور شده. یک قاعده هست، یک قاعده فکری اساسی اسلامی هست که یک مسلمان وقتی که میخواد خود اصلاح بسازه، آخر از این امت که ما و شما هستیم، این آخر جور نمیشه تا وقتی که اونمو قسمی که اول از این امت جور شد. اگر با اونمو آیت قرآن که واعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا، اعتصام محکم بگیرین، فکر بکنین، معتقد باشین به حبل الله المتین که قرآن عظیم الشان است. قرآن ریسمان الهی است که یک سر ازی در نزد انسان هاست و سر دیگهش در نزد پروردگار متعال است. پس وقت ما میخواهیم که مسلمان واقعی باشیم، باید خدا
ارتباط بتیم با ذات پروردگار. اگر جسم انسان شما تصور بکنین، انسان مثل یک مثال، یعنی اگر مثل یک موبایل باشه، وقتی ما در موبایل کار میکنیم، موبایل با همین کتگی و پوش و همه چیز خود هیچ کمالی نداره مگر در بین از این موبایل یک سیم کارتک کوچک خرده است که او ارتباط داره با ستلایت و از این طریق وقتی که ارتباط اونجا گرفته میشه، باز ارتباط با هر کسی گرفته میتونه. اگر این سیم کارت قطع شد، این موبایل با اینمی بزرگی خود هیچ ارزش نمی داشته باشه و موبایل او سوپر. پس ما انسان ها وقتی که میخوایم با دیگه ارتباط داشته باشیم، ارتباط مستقیم با مخلوق سبب تباهی ما هست. من با تو ارتباط میگیرم، مستقیم نمیتونم ارتباط بگیرم، باید ارتباط با خالق یکتا بگیرم و از طریق از او با تو ارتباط داشته باشم. از این خاطر من هیچ وقتی که در نظرم خالق متعال باشه، هیچ وقت سود نمیخورم، هیچ وقت از مشکلات تو استفاده نمیکنم، هیچ وقت اشتباهات و غلطی های تو را سبب ازی نمیگردم که تو را باید بیاب بکنم. وقتی که من پروردگار را میبینم که تو را روزی داده، تو را مثل من دو چشم داده، بر تو شخصیت داده و تو را حفظ کرده، ای کریمه که از خزانه غیب گبر و ترسا وظیفه خور داری، دوستان را کجا کنی محروم، تو که بر دشمنان نظر داری. وقتی که الله فرصت میده، الله بر پیغمبرای خود میگه که اذهبا الى فرعون، برین اردویتان دو پیغمبر و پیش فرعون برین، انه طغى، درست است که او طغیان کرده، او سرکشی کرده، او دعوای الوهیت میکنه، دعوای خدایی میکنه، لکن وقولا له قولا لینا، لکن برش سخنای نرم بگوین، لعله، شاید میبی، شاید که یتذکر، یاد بیاره که من انسان هستم، او یتذکر، و شاید که اصلاح شود. پس تو پیغمبر، تو پیرو پیغمبر، تو وظیفت انجام بده، نتیجهش بگذار بر رب العالمین. ای که فرعون مسلمان نشد، این پرابلم مسلمان نشدن فرعون نقص در دعوت موسی و هارون علیهم السلام نیست. انما علیک البلاغ و علینا الهدى. پس خب باید به اصل بریم، با کسی که رب العالمین بر ما او را اسوه و الگو تعیین کرده و گفته لکم و لکم فی رسول الله اسوه حسنه. شما مسلمان ها، امروز شکست مسلمان ها در چی است؟ تو یک کس رهبر اختیار کردی، او کس دیگه رهبر اختیار کرده، این کس دیگه رهبر اختیار کرده، یک روز رهبر مستقیم است، دیگر روز رهبر کت امریکا معاهده میکنه، دیگر روز کت روس معاهده میکنه. تو رسول الله را رهبر اصلی رو ترک کردی، به رهبرای فرعی وقتی که میری، غرب میفهمه که این انسان پرست است، این قوم پرست است، این رهبر پرست است، میره رهبرش میخره. وقتی که رهبرش با دلار بازی داد، بسته گروه و حرکت و همون جنبش کلش گلمش جمع میشه. اما اگر ما انسانهایی باشیم مثل حضرت عمر، مثل کسایی که در عصر حضرت عمر رضی الله تعالی عنه، در عصر ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه زندگی میکردن، حضرت عمر هیچ نفر نداشت. امروز هر کس پرسان میکنه تو نفر کی هستی؟ من نفر شیر آقا هستم. تو نفر کی هستی؟ من نفر گل آقا خان هستم. تو نفر کی هستی؟ من از قند آقا خان هستم. هر کس یک کس را بت ساخته و حتی بت‌هایشان هم جور کردن و بر ازوا سجده میکنن و میگه که او معصوم است. نه خیر برادر، این است اشتباه. آخر از این امت جور نمیشه مگر به آنچه که اول از این امت جور شده. تو قرآنی که اونا را اصلاح ساخت، در وقت حضرت عمر فلسفه وجود داشت؟ نه. منطق وجود داشت؟ نه. ارسطو، انشتاین و نظریات از اینا وجود داشت؟ نه. چی اونا را اصلاح ساخت؟ قرآن عظیم شان و سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم. به هر صورت برادرای محترم، آیت قرآن آمد الیوم اکملت لکم دینکم،
امروز دین تکمیل شد. چه وقت دین تکمیل شد؟ در عصر رسول الله صلی الله علیه وسلم. حالا اگه ما عبادت های جدید رو میاریم و اگر یک عالم برات گفت که این عبادت جدید رو که تو در دین داخل کردی که میگی فرض است یا واجب است یا سنت است یا مستحب است، این است، این بدعت است، باز نصف شب تلفن میشه که والا شما وقتی که گپ زدین یا فلان مولوی سیبی گپ میزنه من چطور میکنم چنان میکنم. پس معلوم میشه که در زمان پیغمبر صلی الله علیه و آله آیت قرآن که الیوم اکملت لکم دینکم، به عقیده شما دین تکمیل نشده، حال ما دیگه امو خلاهای دین با برنامه های جدید خود تکمیل میکنیم. تغییر از او اگر تکمیل هست پس ما باید متابعت از دین تکمیل شده بکنیم. خب در زمان رسول اکرم صلی الله علیه و سلم عقیده توحید وجود داشت؟ بله. در زمان نبی اکرم صلی الله علیه و سلم احکام وجود داشت؟ جهاد بود؟ بله. بله جهاد بود. بله جهاد فرض است. بله وقتی که سر یک کشور اسلامی تجاوز میشه بالای هر فرد مسلمان جهاد فرض میشه. یه قرآن میگه، یه حدیث میگه. یک ما نمیپذیریم this is my problem. این مشکل من هست دیگه. یکی ما خود کوچی اصلا چپ زدیم، یکی ما مثلا خود غلط در راه غلط میریم این والا مشکل ما هست. اما اگر قرآن ببینی و سنت رسول الله صلی الله علیه و ببینی، بله جهاد در اسلام هست، بوده، بله هست. دعوت در عصر نبوت بوده، بله. یا ایها النبی انا ارسلناک شاهدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الی الله باذنه. دعایت را ساختیم لکن به اذن خودت نه، به اذن الله، به روش خودت نه، به روش الله، به روشی که الله به رسولش گفته، نه به روشی که تو خودت اختیار کردی. یا کمکی که عادی والا ما دعوتگرای معاصر هستیم، ما دعوتگرای معاصر که هستیم نیازی به ریش نداریم. کسایی که درباره ریشگپ میزنن یا افراطیون هستن یا اکستریمیست هستن یا فاندامنتالیست هستن یا چطور هستن. درست است، این دعوت به اذنک است اما پیغمبر به اذنه دعوت نمیکرد. و داعیا الی الله به اذنه ای به اذن الله، به اجازه الله. پس ما دعوت باید بکنیم به اسلوب، به روشی که الله، اگر به روش الله و رسولش ما دعوت بکنیم در دعوت ما هیچ مشکل پیدا نمیشه. لکن وقتی که سر ما انتقاد میشه و اشتباه میکنیم و خودمون اشتباهات کردیم، مثلا چند سال پیش که من ریشم سفید نشده بود و ریش من ضعیف بودم و مثلا در دعوت درست پخته نشده بودیم که حالا من روزم خام هستیم، وقت بیخی خام بودیم، اما تو زردالوهایی که سوز میباشه اما تو سوزک از او خاطر تند و تلخ بودیم و بعضی گپ‌ها از پیش ما خطا میخورد. پس ایناله در زمان نبی اکرم صلی الله علیه و سلم دعوت وجود داشت. هم دعوت و تبلیغ داخلی وجود داشت که مسلمان ها وقتی که بیکار میشن میگن بیایم که یک ساعت ایمان خدا قوی بسازیم. چه قسم ایمان خدا قوی بسازیم؟ وقتی که از دین گپ زده شود ایمان قوی شده میره. این بود تبلیغ داخلی. و هم تبلیغ بیرونی وجود داشت. پیغمبر صلی الله علیه و سلم خطایش امروز من حیث تاریخ وجود داره که شما اگر در کتابخانه های اسلامی برین و نامه هایی که نبی اکرم صلی الله علیه و سلم فرستاده به پادشاه فارس روان کرده، به پادشاه روم روان کرده، به هرقل، بعضی نامش هم غلط میگن، هرقل میگن، هرقل نیست هرقل است، درست تلفظ بکنین. به هرقل روان کرده و همین قسم برای کسرا پادشاه فارس روان کرده و به چندین جای دیگه به ملک پادشاه مصر که او وقت اقباط بود به ملک اقباط بر ازی روان کرده و به کل بسیاری جای خطای نبی اکرم صلی الله علیه و سلم رفته. پس در صدر اسلام تبلیغ هم وجود داشت و دعوت اینترنشنال هم وجود داشت. خب در زمان نبی اکرم صلی الله علیه و سلم ذکر هم وجود داشت. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم، کسایی که ذکر میکردن الله را در حال استاده و قعودا نشسته و على جنوبهم و به پهلو خفته و یتفکرون فی خلق السماوات والارض.
این قسم نبود که تنها ذکر بکنن و هیچ فکر نکنن خلاص من دیگه ذکر کردم رسیدم. نه خیر، با اینکه الله را ذکر میکرد باز بعد پشت ذکر فکر میکرد و میگفت و یتفکرون فی خلق السماوات والارض، باز تفکر میکردن در خلقت آسمان ها و زمین. باز میگفتن به نتیجه میرسن که ربنا ما خلقت هذا باطلا، پروردگارا این نظام شمسی را، این سیارات، این کهکشان ها را، این کوه ها را، این کل زیر ما خلقت هذا باطلا، باطل نیست. سبحانك فقنا عذاب النار، باز میگه پروردگارا تو پاک هستی، ما را از عذاب دوزخ نجات بده. الله را با پاکی یاد میکرد. نه میگه که بگن که الله تو عاشق هستی و معشوقت هستم تو چطور هستم. خیر، سبحانك یا الله تو پاک هستی از این صفات زشتی که انسان ها و مخلوقات داره، ما داریم از این پاک هستی. فقنا عذاب النار، پروردگارا با این پاکی که تو داری، با این عظمتی که تو داری، ما بیچاره را هم از آتش دوزخ نجات بده. پس در زمان رسول اکرم صلی الله علیه و ذکر وجود داشت. صحابه کرام در شأنشان میگه کانوا فرسان اللیل و فرسان النهار و زهاد اللیل. صحابه کرام روز فرسان بودن، چاپانداز بودن. یک صحابی مبارک یک لیرای روان از 16 تا چپن پوشیده، این مشکل ما و توست. فرسان النهار، فرسان چی میگن در زبان عربی؟ چاپانداز میگن. اسب سوار ماهر قوی که سر اسب سوار میشد، با یک شمشیر خود من غلام آن کسم دختر ز پیغمبر گرفت، با دو انگشت مبارک در ری خیبر گرفت. با دو انگشت مبارک در ری خیبر میگیره. باز میگن که آقایون باز در خانه شمر داخل شد، باز که داخل شد با شکم خانمش کت بگذد. و حضرت علی چی میگه؟ قرار سیل داشت. سبحان الله. به این اندازه صحابه کرام بی غیرت برای مردم معرفی بکنه که سر خانمش تجاوز میشه، هیچ عکس العمل نشان نمیده. این مشکل ما هست که دین نمیفهمیم. این مشکل ما هست که نه صحابه را شناختیم و نه غیرت. از او خاطر صحابه کرام فرسان النهار، چاپاندازای روز بودن. قوی چاپانداز دیدید؟ چاپانداز بسته گوساله رو کت کل خود تو یک دونه مرغک که کش کنی از سر خر خطا میخوری. تو اومدی میگی من کت صحابه سر اسب سوار میشه، گوساله داسیر پانداسیر هم زیر پای خود میگیره، دوانده میره 6 نفر دیگه هم کش میکنه میبرش. اگر چی ما طرفداری قماربازای چاپانداز نیستیم، قماربازی سوسده چی است، اما صحابه کرام چاپاندازای میدان جهاد بودن. اسبشان و حرکتشان و در پالوی ازو که این صحابی مبارک مجاهد بود، در میدان جهاد دعوتگر بود. ببین قصه حضرت خالد بن ولید. یک کسی از نامزیر در کتابای تاریخ من 3 دفعه نامش دقیق به یادم نیست. یک نامش یک کسی برام جرجس گفت، یک روز یک کسی دیگه یک نام دیگه گفت. مقصد یک کسی بوده که قماندان روم بوده، سرلشکر یک قطعه روم است. در میدان جهاد است. حضرت خالد بن ولید یک شمشیر داره که کش میکنه 2 متر. حالا که ما تو ببینیم بالا کردن بالا ببین شمشیر سیسه، حالا ما رو بالا کردن نمیتونیم. ما نام خدا میبینیم سوپر پاور. و سوپر پاور ها کس خبر نشن، مرغا واره در 4 دیوالیا خدا چی کنن؟ بند کردن. سوپر پاور ها دل مازمو دی شیخ با چراغ همه گشت کرده شهر که از دی و دت ملولم و انسانم آرزوست. از انسانهای شیطان صفت، از این رئیسای تلویزیونی که تمام روز کفر فسق فجایع نشر میکنن، شیطان صفت ها و دت این جوانایی که تمام روز در روی سرک خود پنداندن فقط برای جنگ و بلوچکی، که از دی و دت انسانهای شیطان صفت و انسانهای حیوان صفت ملولم و انسانم آرزوست. گفتند یافت می نشود گشته این ما. یک کسی برش گفت که ای شیخ تو که چراغ گرد میگردی، او تو آدمی که شیطان صفت نباشه و واقعا معنویت قوی داشته باشه و جوان با شخصیت باشه و تو مثل حیوانا وارد جنگ هم نکنن،
و بسیار شکسته باشه، لکن اشداء علی الکفار رحماء بینهم باشه. گفت ما پالیدیم نیافتیم. گفتند یافت می نشود جسته این ما. گفت آن که یافت می نشود آنم آرزوست. من کسی رو کار دارم که یافت نمیشه. که از همراهان سستاناسر دلم گرفت. سستاناسر چه قسم است؟ بله سلام علیکم استاد. تلفن سلام علیکم. خوب است استاد جان؟ طبیعت امی اولین کسی که در دوزخ میره کیست؟ خودت جناب علی. چرا؟ به خاطر اینکه کسایی که هر کس از اول درج سلطان میکنه اول ادم میشن. حالا مثلا انجینیر میخوایم اول چی باشم؟ اول انجینری کیست؟ اول طب کیست؟ اول ساینس کیست؟ اول در تقوا کیست؟ تو پرسان داری که اول در دوزخ کی میره؟ پس معلوم دار خودت میره ان شاء الله تعالی. این هم یک چال دشمنای اسلام است. به خاطر که جوانا را منحرف بسازن. اولین کسی که در جنت میره کیست؟ اولین کسی که در دوزخ میره کی؟ آدم علیه السلام در چند سالگی یک سوالایی میکنن کی آدم علیه السلام خط نکرد؟ کی مثلا یعنی سوالایی که اولین کسی که در قبر مانده شد کیست؟ اولین کسی که مرده را شست کیست؟ اولین کسی که تابوت کرد کیست؟ اولین چی سواله؟ این کلش برنامه یهود است. به خاطر که تو در این سوالا و در این جوابا خدا مصروف بسازی از خواندن سیرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم که تو را بیدار بسازی از اون طرف تمام روز ششی اولین فلانی کیست؟ باز میپاله بله سلام علیکم استاد. اولین فلانی کی است؟ از برای خدا برادر جان برو معنای قل هو احد یاد بگی. اولین شوی بی خدیجه کی بود؟ ما در روز قیامت خاط پرسیدیم که بیبی خدیجه رضی الله تعالی عنها که پیغمبر سمگر بیوه بود نه؟ شوهرش چی نام داشت؟ چی مهم است برای ما؟ یعنی مثلا چی کنیم؟ چی به درد ما میخوره؟ به هر صورت خب پس زمان پیغمبر صلی الله علیه و دعوت بود، تبلیغ بود، جهاد بود، نماز بود، توحید بود. خب خیلی اخلاق بود نبود؟ خود نبی اکرم صلی الله علیه و سلم نگفته که این بعثت لاتمم؟ یکی اخلاق است، یکی مکارم اخلاق است. در جاهلیت هم بعضی اخلاق ها وجود داشت، لکن مکارم اخلاق اگه شما اروپا برین نه، در اروپا بعضی از اخلاقیات وجود داره. مثلا یک کسی یک گلاس آب برات میده میگه excuse me sir. اگر مثلا کتش میشید میگه بفرمایید سر. بعضی اخلاقیات داره لکن دامنکش کوتاه. مکارم اخلاق تمام نشدن، نیم اخلاق هستن. خوب اخلاقی است لکن یخنش باد، لکن قولایش لاش، سرش برهنه. و اون جنابایی که باز اونجا پیدا شدن، حالا که فعلا میگه صاحب ما در امریکا هستیم و در تلویزیون ها میشینن و باز انتقاد میکنن، بازوارم که سیل کنی که سردگاه انتقاد میکنن، خودش بد اخلاق ترین انسان در بد اخلاق هست. پس نبی اکرم صلی الله علیه و سلم آمد که اخلاق عالی ترین مقام اخلاق چی کنه؟ تکمیل کنه. عالی ترین مقام اخلاق چی است که اگر تو که از دشنام هم داد تو باید دور دشنام مثل که در ماه مبارک رمضان اگر کس تو دشنام داد در رمضان به خاطر از است که یک ماه میخوری که 11 ماه دیگه چی کنی؟ سرت بیت بکنی. خب اخلاق هم وجود داشت. آیا علم وجود نداشت؟ علما نبودن؟ آیا در عصر صحابه کرام صلاح نداشتن؟ صلاح معاصر خودشان نمی ساختن؟ پس تکنولوژی عصر خود داشتن نداشتن؟ از این خاطر برادرای عزیز در عصر صلاح الدین ایوبی در کتابا میخوانیم که علما گفتن که مسلمانان سیکن یک فتوارن. اونها در تکنولوژی که دسترسی داشتن. یک فتوا رو خانم نشته کرده که مسلمانان، شما در کتابای فقه در مذاهب اربعه بخوانید، میگه که برای مسلمان ها حرام است که سلاح خود برای کافر حربی بفروشه، برای کافر بفروشه. چی بفروشه؟ یعنی سلاح برای او بفروشه به خاطر که کافر این سلاح را که میگیره میخرین باز گرفته تو را نمیزنن، لکن یک مسلمان دیگره در اون منطقه خود میزنه. چین کت ما مشکل نداره، لکن کت مسلمان های چین مشکل.
خب عالمی تبلیغ دمی است، امی فتوا دمی است، ما و شما میچلن. ما و شما صلاح داریم به خارجی بفروشیم؟ نه؟ و داشتن که میفروختن، چون فقیهش فتوا دادن معلوم میشه که اونا چی داشتن؟ صلاح داشتن که کفار میمدن که بر ما چی بده؟ پس وقتی که آیت قرآن میگه که واعدوا لهم ما استطعتم من قوه و من رباط الخیل ترهبون به عدو الله و عدوکم، وقتی که آیت قرآن میگه که شما آمادگی داشته باشین به دشمنایتان، ما استطعتم من قوه، که بسیار قوی باشی، قوت ایمانی داشته باشی، قوت فکری داشته باشی، قوت عسکری داشته باشی، قوت ساینس و تکنولوژی داشته باشی. امروز مسلمان ها به خاطر که اتم ندارن صدایشان در هیچ جای نمیچله. صحیح؟ میچله صدایش؟ چرا؟ اما اگر یک کم کم مسلمان ها از این سلاح‌های پیشرفته استفاده میکنن، نه پوچاقای بچهای کاکا رو در هوا بالا میکنن، اگر فیلم خودی دیم، نه دلشان اسیا کرده یا نکرده. پس اول باید مسلمان در تکنولوژی پیشرفته دست داشته باشه. تو مسلمان باید از کلی که خوب در اینترنت بفهمی. و اعدوا لهم ما استطعتم من قوه، از طریق اینترنت مردم فاسد میسازه. تو مسلمان از طریق اینترنت فسادش خونسا بکن، مردم به وحدانیت الله دعوت بکن. از طریق کامپیوتر میخوای فاسد بسازه، از طریق سینما و فیلم و هنر و از هر چیز استفاده، حتی از طریق موبایل میخوای مردم گمراه بسازه. تو باید از کلش، حتی از مسیج، ببین 4 تا مسیج روان میکنی اسلامی، وقت یهود کار خدا میکنه که والله ذاکر نایک گفته که اگر مسیج روان بکنی و باز پس دلیت بکنی و گناهکار میشی، اما 4 مسیجی که تو روان میکنی او را سرت قطع میکنه. اما خودش تمام روز که فکایا روان میکنه، کسی همشیری خود در موبایل برات روان میکنه، ها؟ اون کسی که مسیج لچکی روان میکنه که والا یک دختر بود و تو قواره داره و تو چیز داره، همین دختر که برای بسیار نزدیک است که دیدش کی است؟ همشیره جانش است. نه خب ولی این وقتی که این روان میکنه این حرام نمیگن، اما وقتی که تو یک مسیج اسلامی روان کردی چیز باز میگه الله این آیت نشد، این حدیث نشد، الله استاد ایره چطور کنیم، ایره فلانی گفته ذاکر نایک. اول ذاکر نایک گپ نمیزنم، باز اگر بزنم ذاکر نایک مفتی نیست، مثل ما یک دایی عادی هست دعوت میکنه، اما حق فتوایی که بلند بته حق فتوا را به اون درجه نرسیده. خب پس ما فهمیدیم که در زمان پیغمبر صلی الله علیه و سلم تمام نظام های سیاسی، اقتصادی، فکری، مالی، اجتماعی کلش وجود داشت یا نداشت؟ خب وقتی که کل از اینا در این وقت وجود داشتن، 12 قرن مسلمان ها، این مقدمه هست برای جواب سوال، 12 قرن مسلمان ها چی داشتن؟ تمدن داشتن، civilization، Islamic civilization. بخوانین کتاب تاریخ تمدن اسلام و عرب در پیش گوستاو لوبون فرانسوی. گوستاو لوبون فرانسوی میگه که 12 قرن مسلمان ها اول نمره بودن. آل امی اصطلاحی را که تا ما و شما بیچاره استعمار زده هستیم، خود ما میگیم که ما جهان چندم هستیم؟ میگیم نمیگیم؟ امیر از هوشیاری میگیم یا از بیخبری؟ این حال استعمار اصطلاحات خود سر ما قبول کردن. میگه که یعنی شما جهان سوم هستید. مسلمان ها جهان چندم است؟ سوم است. ما جهان اول هستیم. روسا جهان دوم است، امریکا جهان اول، روسیه جهان دوم، اتحاد شوروی که وام سقوط کرد. باش اینا که هستن جهان چندم هستن؟ سوم هستن. جهان سوم چی معنی؟ یعنی یک کسی که در چانس اول هم ناکام مانده، در چانس دوم ناکام مانده و در چانس سوم باز اگه برای وام به خیرات و گدایی. این من خودم شاگردی که در چانس 3 کامیاب میشه، هیچ پیش من یک قران ارزش نداره. یعنی یک شاگرد مثلا من در چانس اول سهل میکنم 80 100 95 فلان، یکی دیگر سهل میکنم 20. بابا چه والا استاد مشکل داره، والا بابی مرده بود، والا مادر کلان روز مرده، من خلاص این فامیل دمیست سر کس نمونده گره چیم خلاص بود خیر از نشیم چانس دو امتحان ان شاء الله کنیم. با چانس دو که میام یاد پاشش سهل میشه، پاشش خانه. توحید چند قسم است؟
خب توحید سه قسم است: توحید ربوبیت است، الوهیت است، اسماء و صفات است. دیگه باید شک کنم. توحید 5 قسم است: اول کلمه، دوم نماز، سوم روزه، چهارم زکات، پنجم. چی میخوانی بچه؟ والله دیگه استاد اینه میخوام دیگه فلانی 15 هستن دیگه میخوایم که چیز درست. بازگشت ببینید دیگه در تلویزیون شیشه برام کارشناس ما میخوایم نگاه بزنیم. دشمنای ما پاکستان دشمن ماست، ایران هم دشمن ماست، کل دنیا دشمن ماست. این 5 دلای مسلمانی رو ندارن اینجا چی شده؟ باز خب بیچاره خب باز بچه مرا در چانس دو مرقدر که زور دارم از 30 بالا نشد چطور کنم؟ استاد یک 20 نفر بچه گناه داره، 20 نمره برای یک نفر مفت دادن. آیت قرآن است: اعدلوا عدالت کنین، هو اقرب للتقوا، به تقوا نزدیک است. حال تو نه روزانه چیزی داری، نه در روی چیز مانده، نه در قوارید، نه در چیز، حال تو خویره. باز بالاخره میزنه چانس سی باز میاد. باز تمام استاد چانس سی امتحان دارم استاد آورا اینا رو امیکاته که در چانس سی باز بالاخره میبینید باز میگم بچه اینی 50 نمره در چانس سی برات دادم. خوب اگر استاد پدر است قستیاق خدای پاک یا تو را از ما بیغم کنه یا مرا باور بکو در بعض 15 که میرم از دسته که این قسم شانس های سی زیاد است برامر دیپارتمنت حاضر میکنه میگه من رب دینی میجا روان نکن دمی جای خمار روان نکن خیلی روانم کده فلانی جای دمی جا روانم نکن که حالی خودی تمام این حال برده شانس سی یعنی یک معسل بی شخصیت بی کمال بی ارزش. ما شما را چی ماندن؟ جهان سوم یعنی چانس چندم و ما هم چی کردیم؟ قبول کردیم. به خاطر چی قبول کردیم؟ ترقی های عالم رو به بالاست ولی ما سوی پایان می ترقیم. صحیح با خود ما چی کردیم؟ خب آل 12 قرن مسلمان ها تمدن داشتن. پس دشمنای اسلام صلیبی های انگلیس، صلیبی های غرب با سیکولارایش، با صهیونیست های اسرائیل و با نشنالیست های داخلی اینا آمدن و ارسیشان یک مثلث را تشکیل دادن و خلافت اسلامی را در ترکیه از بین بردن. ای که خلافت چه قسم سقوط کرد میشه سرش یک درس باز بگیریم. لکن خلافت اسلامی سقوط کرد و کشورهای اسلامی تکت تکه شدن. فلسطین و قدس اسلامی بعد از کی افتاد؟ بعد از صهیونیست تکمیل بکنیم.